شرر گر همه در سنگ باشد آزاد است. شرر گر همه در سنگ باشد آزاد است. نجات میں طلبی خاموشی گزین بے دل که در طریق سلامت خاموشی استاد است. سلام علیکم، صبح بخیر. امروز نه گبای خورا از یک سه مصره مولانا عبدالقادر بیدل آغاز کردم. انشاءالله امیدوارم که روزشون خوب تیر شنه. یک مصره از این شعر ما بسیار قدر شما همیشه گفتم که در طریق سلامت خاموشی استاد است. بس در وقت که ضرورت شد شعر را برای شما میخوانم، هم تشریح منم. دوستا دیروز نه ویدیو خورا ما 3-4 دفعه گوش کردم، مگر یگو اوچی اتر چیز ما تا پایین ویدیو گوش نکردم که بعض آدما یا بعضی مطلب تذکر که تمام مردم را ما گفتشم. نه، ما همیشه خود ما مثال میدم که تمام دنیا را قد یک سوٹا نزدن. بعضی افراد، بعضی خانوار، بعضی نفرا همین طرح گفتم. ما دیاد شمسته که زوری غیطا مگم، ولی هر روز خود ضرور نیه که تکرار کنم. زوری غیطا مگم که او برادرها و دوستا، ما د زندگی دی خوش فهمی دی غلط فهمی مبتلا نیم که ما عقل کلم. یہ دنیا یک قسکٹه ہے، یہ مسائل زندگی یک قدر پیچیده ہے که هر کس که مگه ما عقل کلم، امو بیچاره، امو بی عقله. ما یه جغیت خود خورا از شما هوشیار خیال ننم، از شما کده فهمیده تر خیال ننم. همیشه مگم هر چی که ما مگم اونمو قسم مگم که امو قسم یاد گرفتم. ضرور نیه که گبای از ما صحیح باشه، ضرور نیه که گبای از ما غیر از او دیگه گوتوره شده نمیتنم، اشتباه میتنم. شما مهربانی کن، حق دارین که مخالفت کن، حق دارین که هیچ قبول نکن و دلیل بگین قنجغیش که ما هم یاد بگیرم و دیگه دوستا که برنامه از مرتوغ منا و گوش منا امنا هم دیگه چیز یاد بگیرم. یک دوست گفته که هر کس کی پیسه داره بیل کی موج کنه، بیل کی عیاشی کنه، بیل کی خانه خوب جور کنه، بیل کی موٹر خوب جور کنه، موٹر خوب بخره. دیگه ما یک حدیث هم قنجغیشم نقل منم که دو حدیث گفته شده که خانه خوب بسیار کٹا نعمته، سواری خوب بسیار کٹا نعمته، حتی نیزه و شمشیر خوب بسیار کٹا نعمته. معنیش صلاح. یہ حدیث ہے دیگه در از گیا خموشین دیگه که اچھا سواری خوب در اسکولا خانده بودی دیگه. نه ماشترهای ما مور گفته بوده. ما هیچ غیدم مخالفت ازیر نمونم که آدم خوب خانه نداشته شه، خوب موتر نداشته شه، لیکن ما اینجی یک طوره را مگم که هر کار از خود خو وقت داره، هر کار از خود خو وقت داره. او کسایی که گاه رفته، در خارج رفته، اونا زیاد خواری کردن، زحمت کردن، بس اونا برای خوب خانه ها خریدن، بزنس کردن، تجارت کردن، خوب خانه خریدن، خوب موتر خریدن. بس قومایشی عقل والایشی که در پسان موره که منگرنا یا به پلانی خوزبلی پلانی موتر تا شد. ها خانه ازواج چی رقم زندگی بود، چی رقم پیشتر گفتم دیگه، چی رقم پیلا کاسه داشت، چی رقم پنکه داشت، چی رقم تلویزیون داشت، چی رقم پرده داشت. خب از یا که تازه رفته یار جن میگره یا دیگه بلی خو زور بیره، بس یا از بانک قرض منه، یا کستا مثلا ما شما را خودون شما منش سیل کن. در اروپا در کشور که زندگی نین امی هندیار سیل کن.
امی ہندیا خصوصاً آسٹریلیا تو نا امی ہندیا امینا کستا یک خانه ریزا میخره یک دنا خانه ریزا میخره که منچی گزارش نه یک اتاق یا یک نیم اتاق یک اتاق مکمل در یک نیم نه در ٹی وی لاونج هم شاید ریزا ٹی وی لاونج داشته باشه جایش نه کوشش بنا که ریزا ترین خانه بخره کم پیسه رو مصرف کنه باقی پیسه رو برای تعلیم اولادای خو نگاه منه زن و شوی خواری منه د خوبترین اسکول د خوبترین مکاتب د خوبترین دانشگاه ها یونیورسیتی ها بچای خو را داخل منه وقتی که بچای شی د سمر رشید از چار طرف بز روپی بلی زیامایا ما خودی روزم گفتم که کدام کشورها ازرگو د کدام مقامها رسیده ای ترچیم کورکی من نگفتم که هر کس که رفته بیخیش می تر کار آمنه ما 29 سال پیش د امارات کدک دنه بچه پنجابی اردوی مو در بدر شده دی مره غازی بغیر از اینج بردک در بدر کرد یک ماه نبود صدها هزار در بدر کرد او پنجابی بیچاره هم د مشکل گرفتار شد خلاصه اردوی مو شراکت یک دنه سوپرمارکت امونجی امور جور کردی من روزانه یک جعبه یا یک کارتون یا یک کارتن مرج سوز می خریدم روزانه امور یک گروپ میمد از ما امور سلمات می برد اندوا هندوستان اینا یک چند روز که برد خوب من پریشان شدم که بابا یک هر روز یک کارتون خانه خراب یک قص کلو مرج اینا چی منه ما گفتم که شما هر روز یک کارتن مرج مبرین این قص کلو مرج چی منین بیچاره گفت خدا خمو 40 نفری که چند نفری در یک اولی ریزا زندگی کری که اینجی گرمیه در گروه هم خواهنه در خودرون هم خواهنه جگه ریزا اولی ملاو مشد خودرون هم در یک ریزا اولی میشیشتی مو در اجمان زندگی میکردی اجمان دیگه پسمانده ترین امارات همونجی بزم کارخانه شراب رو تاول از اونا کده بود دیگه اونا ده اون کلا امیر شیدم زو خوش بود اینا گفتا که مو نفر کلوی مو از هندوستان بلده پیسه کار کمایی کدو هم ده مو اولاتای مو ده پست پشت مو یا خانه ده پست پشت مو یا آتا و آبای داره بچه ده مکتب مورن مو کسته هر روز زمین مرجی سوز را پخته منی و ای کسته خوراکی بچه تا ما د پاکستان مسل را شینده بودم گاز کی بود ارزان ترین خوراک دال بود دیالی گران ترین خوراک دال شده مو گفت که از گفت کس پرسان مکدلی روزگار تو چطوره ابھی پنجابی من کل خوزک دیگه کی پرسان مکد مو گفت شکر دال روٹی مل جاتی ہے یعنی دال خوراک وہ زمان ارزان ترین خوراک بود پسان کی خبر شدی از گوشت کدا خوب تره ای که است برای صحت قدر خوبه ای گران شده رفت یالی خو از ویتنام از استرالیا از کجا پاکستان وارد منا بسیار گران شده یالی مگر هندوستانیا خبری این اچھی مسئله میزنه هندوستانیا مگه شکر روٹی مرچی مل جاتی ہے یعنی شکر نار قد مرچ میسر میشه مگفت خوبی مرجیه هم هندوستانی مرم گفت که یک دفعه ڈک میدی 4 دفعه دیگر پس ٹھک میدی ای بسیار خوراکی بچته خو اینا قومه یگو کس خارج کی مورا کم پیسہ پیدا کرد مسئله ازرگی دیگه قارشم نه کرتا کن خوبم منه یگو اکثر مردم کی مورا اونا کوشش منه که خانواریش د پس پشتی اولاتایش از مسئولیت داره اسکولا خرچایا یا غزار جنجاله پیسہ باید بچت کنه تاکہ د خانه رہی بیتنه یک دنا حضره بودک مرد دیگه زرگوم گفت قد زور رو که او شراب مخره و ما افتخار منم امروز که ما اون ما آدم را قنجقشی از قصد خو ما کتمیر خو زدن از جامعه جدا کردن امزو سوسایتی ازرگیر جدا کردن باید قد ازی ما برم یہ آدم را امزی عمل بر کنم شکر ما اون مرا از شراب را بر کدم جانچ خلاص کدم یا گلو کارای بسیار چپی دیگر مکد تمام شیر خلاص کدم لیکن او چی رقم بود مردما پاکستانیا بری سیل میں درگر ٹک ٹک مکد شنیدت کی یا چی رقم اتاق جور کده اینا
چقدر دیکور کده چقدر دکوریت کده اتاق خوره میمد ما گفت یک دفعه اجازت است ما اتاق مو کمره میکنه گفت اتاق تر سیل کنم قوما از یک لبی امزو درازی اتاق کی بورد چینده تا از ما درشنم بخدا چیز تیار کدد کفشکن تیار کدد بری بورد کو یک 4-5 منزله او تر بوتا داشت قوما نه د فیلمای کوبای اگر اوش کده باشین تا پس پشتی اردو تخپای بوت یک دنه گراریه که یک دیگه شمیزنه غش کده آواز میده اون گراریا چرخ مخره یک بوتا داشت که خدا نجات بده وقتی که ما مردم خبر شد از خاص کوټه کې ما قدزو توبال مشم خانواری شي زاری مکت پیش از ما که اونمو 12 سال مشه خانه نم ده بریسلیت طلا د اردو دس شبت خانه بعد او تر موټر سوار مشو د زرباب شبت نه او ته نخره شبال بود کی هر رقم نو شراب کی پیدا مشد واده موچم ایگه بار از خاطر نقلم قوما که کس کی فهمید کی پس پشت مکیه کس کی فهمید کی ماس کجام دوم او کستا بس پیسه را جمع نه دیروز یک دنه نوشته را یک بودا مرد که پیر را گوش کدم گفت پیسه را بچت نکن تو کن قما بس نگی که صبح تو گفتی بچت نکن گب را مکمل گوش کن زوری آدما امی ویڈیو را مکمل گوشش نه 2 دقیقه گوش کد گا کمنٹ منه نه گفت پیسه بچت نکن پیسه و غید بچت مشه کی بچت نکن دیگه نفر پرسان کدی تر چطور مشه پیسه را بچت نکنی لیکن پیسه بچت مشه گفت امار جای کی لازم نیه اون مجھے پیسه خرج نکن فضول خرچی نکن یعلم ما روز عاشورا یک حدیث بریشم گفتم یکی حدیثی بود که هر کس نصیحت کرد اما نصیحت را گوش کن دوستا صحیح دیگه سرش درک نشته صحیح رقم مخالفت کرده دیروز نه ویدیو ازماره نه یکشی موگه که اینمی گبر گفت که بایی پیسه داره دیگه بیل ما گفتم حالی خو شمار کلو مثالا دادم نه د کویټه یک نفر از خارج جماعت کی د افغانستان بیچارگو مو تمام متر بده اما قرطیه مو یسر نمشد نه رفتال د خارج پیسه کار قدم ده اینجی کم ده و ازاغیل چک بلوک آدمای خانه فلانی اولی خریده یک دنه میمان خانه شی 60 نفر جای مشه او فلانی این تر خانه داره فلانی اون تر خانه داره بچیش از خارج پیسه ری کده مزو کی دیده او دیگه د توی خو گا قچم نقل کدم اول صدی تیت کده بس 5 صدی بس هزاری بس 5000 ختم شده از بعد بلی ډول والای بلوچ از بعد بلی زو ډالر تیت کده دیگه قوماش دغه منده که حالی از دلار که بال چیز خیلی باید که مو ممزیل لیکنی بس د سیالدری شي که موزی که خود خو بالتر نشو بدی بس مو یورو بایری تیت کنی یورو از دلار که گیرانه خوب شاید دیگه قومی شوریر کت بس از بعد مغبور دینار کویتی بایری از بعد بس او یک دنه ملک مسلمان ریزه گل نام شد زیاد مرفت از بعد شاید پیسه زور بایرن تیت کنه در هر جایی که زندگی نین دوستا ما شما خواهش کرم در هر جایی که زندگی نین امو جای را گردگوشی خورا هم بشناسین هم مردم را بشناسین در بین امزو مردم که زندگی نین امو را هم بشناسین بیشک خوب موتر بیخرین بیشک خوب اولی بیخرین وقتی که اولاتا را در سمر رسندین من دیروز قدشم نقل کردم یک از دوستا ازمو آبی خور کراچی ورده بود قسمه نقل کرد ما بلی بچه که قسم مصرف کردم اموش دا استرالیا کو چپکوی هم کردم دا استرالیا خشیم کردم خرچیش هم بند کردم سختی کردم خود ما بسیار د خواری پیسه پیدا کردم گفتالی بچه مرا درو کمپانیای کتا درو بچه من اسپانسر منه یالی سمرشی درو خودون چم مفهمه که اوه آتای تو خوب بسیار خوب کار کرده از آقیل ما گفتو تر بچه آیا که خدا نجات بیده که نامش بگیری پورا طایفیه ما گفت شرم مشه نه مردما گفت بچای برار خور برده قچینکی کنم بچای برار شونج رفته نالی کاکای خورم قصد نمونه اینالی او تر کارا منه که زده سری پورا طایفه را تا کده خو هدف از ما یه نمی بود که پیسه را جمع کن شما خبر ندارین دمین یک جامعه که زندگی منین گردگوشی خورتو قدر زیاد معلومات ننین مثلا ما یک قصه کونه دیاد ما خدا رحمت کنه با کل ما قدم نقل کرد دریزگی یا خدا رحمت کنه آتیه ما قدم نقل کرد گفت یک بچه بسیار وشتور رکلو خوش داشت گفت یک روز زاغیل چی یک قافله یک کاروان وشتور تیر مشد
از بس که اشتور شوق داشت رفت پیش خوندش پرسان کرد گفتم اشتور دانه چنده؟ خوندش گفت زوزاده دیگه متر. گفت 5 روپیه. امات خیز که ده آتیه خور گفت آتیه اشتور دانه 5 روپیه 5 روپیه بیدی ما برم بریخ یک دانه اشتور بخورم. آتیهش گفت بچه گرانه. تو بخشی تین کرد 5 روپیه 5 دینار اینم ده 5 دیناره. نه بابا بچه بسیار گرانه. وی تیر شد روزگار خوب شد بچه زکتا شد خوب کار کرد زحمت کرد فصلشم خوب شد میں باغایشم خوب شد پیسہ پیدا کرد بچه کلان شد باز یک قافله اشتور از آغیل تیر شد اماد گفت آتی رفت تک پرسان کرد گفت که اشتور ده چنده گفت 800 دیناره باز اماد آتی خوب بسیار ده قش پیشنی پنڈی گفت آتی اس زمان که اشتور ده 5 دینار بود ما تو گفتم بیخر تو نخریدی آلی خبر ده چنج تا آتیش گفت ده چنج تا گفت آتی آل ده 800 شده آلا بچی آلا گفت دبل قصد پرشی تو بدی یک داد وازده ده ما برای تو بیخرم امشاو قصدون پرشنه این بچه درا سلاتی خطو خود گفت واتا روزی که ده 5 روپیه بود تو گفتی گرانه امروز ده 800 دینار ده 5 دینار رو گفتی گرانه امروز ده 800 دینار تو میگی برو داد وازده ده نبایرو کشاو قصدون پرشنه ارمان استون پرشنه گفتو بچه همون روز که تو گفتی ده 5 دیناره اگر ده 5 دینار بود نه بود ما هم 5 دینار نداشتم که برای تو اشتور یک دانه میخریدم این امروز ما دروم ما 800 بلده ارزانه وقتی که داشتی بلده تو 800 ارزانه وقتی که نداشتی هم 5 درهم هم بلده تو گرانه مقصد هر چیز که انسان تو اونه اینال تازه که دوستا که تازه مورا قوما که تازه مورا باید تمامتر توجه کنه سنی تعلیمی اولاتا کنه همونطور که گفتم هندوها هندوستانیها مردمای هندی ریزه خانه میخره زن شوی کار منه ده خوبترین مکتب ده گرانترین مکتب اولاتای خود داخل منه اینا ارزانترین خانه بریخ پیدا منه بس گرانترین مکتب بری اولاتای خود پیدا منه اولاتار زحمت کشده زن شوی ده مونج داخل منه وقت که اینا کٹم شا اسکیل یاد میگره خوب درس میخانه از بعد چلپسکی خواونه از بعد اولاتا کماین از بعد خوب خانه میخره خوب موترم میخره خانواری خورم کومک نه نه عاقل خوب پیساری نه مکتب جور نه دیگه تمام کارا از بعد میتونه اینالی مو هم مقصد از ما یہ بود که مو هم تا که اولاتای خور د سر نرسنده تا که اولاتای خور د ثمر نرسنده باید زحمت بکشی کار کنی این دوست ممر تانه میده مگه فلانی ششپر گفت ازرگو خر لی کار نه یاره امریکا خبری نمی یک حزب شی نشان انتخاباتی شی خره از خاطر که خر نشانه خواری و زحمته بس آدم کی گو کس کی مخالف بود تو خادم رار چیز بگول علی شما خورد دل خو نگرین بل دی امزو علی شما تانه من تا د زید امزو شما فضول خرچی من بس 4 منزله خانه میخرین قرض کده بری خو لیموزین میخرین یا فضول خرچین د مهمانی خو کده چیز بگم دیگه علی که بگم بس مگه اگه بال توف کنی دروی شو توف کنی دریش اگه بگم که بایی مردم از پیسه خیرات شو بازی منه بس خو بس بد معلوم میشه نه یک دوستی دیگه مگه که او اینجا تو هیچ خبر نداری اینجا اروپا اینجا یک دفعه که اولاد او یورپ پیداش دیگه پدر کس بور نمیتونه قوما انگلند خبر دارین انگلستان را پاکستانیار قچو جو پوچ بور کده قچو جو پوچ اشتباه کردن یک پاکستانی خانوار برای ولم بریشم برنامه نشر کردم که هر روز اینا د سری تیاره سفر مقدس اونجی از او طرف د دې سزنا مواد مخدر میده دینا د مانچستر میدان هوایی مانچستر میں متهم شد آخر حکومت دید که بابا یہ چند دن پورا خاندان از چندین سال کی مورا میا از این طرف خالی دست خالی مورا از او طرف اینا کٹا کٹا سوٹ کیس یا چمدان قنجقیق کرتا میرا واس خاطر ازو اینا امو بج اولاتان و سگونج که منش پیدا شد تمام رو بدر کرد یک بلوک دیگر هم پاکستان رو پاکستانی رو بدر کرد این طرف فکر نکن قمات دیروز دم روز عاشورا د ملائیشیا شما ملازم میگن نه د ملائیشیا پریروز پریروز نه روز عاشورا د ملائیشیا چیز کار شد جلوس عاشورا بور شد خب مردم هر رقم که جلوس بور کده دیگه
ما تفصیل چه خبر ندارم. حکومت ملائیشیا امونجی برادر مو تا پاکستان چاپا میں گیا امونجی رفت جان زیا امیارت دستگیر کد 240 نفر زیا کی غیر قانونی بود زندان انداخت و اونا رو درو ڈیپورٹ منا اونا کی ایران هم کی بوره بیچاره گو کشته مشه قدرتی تمام شی ایرانی و غیری اصلا نبوده من یزو اینی تا کارا همیشه مشه قوما جرمنی بدر نکد امریکا اختار نداد که امار کسی که 50 سالم زندگی کد اگر اینی رقم بود ما بدر نو ای ترامپ رو خورده بلده دیونگی کدونه و غیر از او هم یک بلوک کشورا امروز دا جرمنی چی آله امروز دا استرالیا تبصره ها مشان فرای حکومت چی قصد قاره اینه این دفعه که قوما را نیشته که دا استرالیا بورا روزه خانی کنه دلار بگره چرا نیشته حکومت استرالیا اینا را دا کیمبرا اینم دا پالوی پارلیمنت جای دادت که روز عاشورای خبرین دا پالوی پارلیمنت اونجا زینهشی بلند استیج دا کار نداره پیسه شما بچت مشه استیج نزدین بلی زینه بالچین بطور استیج استعمال که زینه را تا مردم شمست اون مجھے پر امن دوباره امام حسین خو بگین مردمای خور آگاه کن دین خور مذہب خور هر چقدر کی گفتنین بگین لیکن شما خبرین که دا اونجا چی کار مشه اونجا که مورا برادر رمی آقایو که ال سر میں مرد او کرینه اینم نا او استرالیا رم خیال پاکستان کده بنده بال مشه مگه که استرالیا او حکومت استرالیا ما تو را خبردار منیم حجاب را مراعات کو پورے آسٹریلیا حجاب لاگو کو شراب را دکانائش بند کو سود را بند کو کی اتر کو خلاف اسلام فلان یہ ہویا حکومت آسٹریلیا مگه از مادرش نه پیشی از خود مو دبلی از مو میاو منه دیگه او از اونجی گرفت پابندی لگن اینال تو دوستا دا یک بلوک کشورا دا یک بلوک ملکا استه پابندی لگده مایا ای ترنیه که شما دا اینجا پیداش دین دیگه کس در شما غرض نداره کارای نکن مثلا نمی جرمنی با همی شیر ده دوباره بلدیش می خانم چرا می خانم نو اول نم نقل روانم امو ویدیو که هم خاتون ایرانی جور کده خو ازرگور بسیار توهین کده نه نمزی ویڈیو قدرتی یک بچه حضرت گردو دراز مایا اور زرافه مگه بس تمام حضرت توهین منه امی جی مایا خاتون مگه کی توخین هر چقدر توخ منی تمام چیمتنگو بینی پچگاه تمام شهزاره ما فقط یک چیز را مگم دی روزم گفتم که متفنگی دیگور بله شانه خو نیلین مهربانی کده دیگه مردم کم او قوما یا خود تیتشین د تمام تظاهرات تیتشین د هر دسته د هر گروه 2-4 حضرت کی تیتشین د هر گروه خبر مشه مردم که هو یعنی ازرگو هم ده قدزمو هسته اینا هم اینا د عاشورا قدزمو همکاری کده بوده اینا مزمو د حساب مذهب قدزمو اگر اونجی برادر تمام د یک گروه رافتی بزما دی یک دنه جرمن کی خانش یا کشور شیا اومایا مگه کی شما چیکار منین شما اگر این قرار کدنی بودین ملکای اسلامی کم بود چر د ملکای اسلامی رفته پناه نگرفتین که د ملک ازمو آمادین این قرار اینجی نکین بورین کارای د نظر از وقت وحشتناک مایا بچای ریزر 3-4 دنر کالای سوز د جان چده ده تمام را د زنجیر بسته کده بریز اوناخی کالا وحشتناک نه این بریز موق بیقی عدیش ده تمام خو پرخون منی د نظر ازمو یج نمایا برای زنا اینا کارای وحشیگریه بچه ازراز جلوس برم شد دیز خینی رقم تای کلیش بنا او تو کی یا خونده خانر مگه تو کی مو هر کار کی دل مشود منی نه ما امیر مگم قوما دوستا برادرا خوارا مادرا همی قرار تا حد کنین کی تا حد رکھ یمنا تحمل منا تا حد کی یمنا برداشت میتنا ما یک دفعه دیگه ما دمزید باره که گفتم خود خود پوت کن بین مردم نه چرا تفنگی دیگاره بله گردون خود نیلین چرا ما امسال دختری کاکای ما بچه کاکای ما دا ایچلی رفت پناهنده شد باز خاتون چی دختری دیگه کاکای بودک او گفت که کاکای امیر ببر دا سفارت ایچلی دا اسلام آباد انترویو شونه دیگه مو خورستی که مو همیشه همیتر بسیار سیده ساده کارامونی نه همی قوما یالی که
یک نفر برای اینترویو بوره 4 دانه تاکسی کرایه نه، یک لگ یک نیم لگ دو طرفه مورا مایا. ما به خدا سر قطار رفتم، سر ریل گاڑی، ما د پاکستان ریل گاڑی مگی ایران اور قطار مگا افغانستان ندره، افغانستان کی ندره خبر ندارم دیگه، نیمشه ریل گاڑی بگه شاید نیمشه ریل بگه نیمشه قطار بگه خبر ندارم، چون کی ندره خودون چی نه دیگه. ما دختر کاکای خورا د سری ریل گاڑی بردم، اینترویو شد. اونجا یک مشکل بود البته، بازم خوب شد که امو امجد صاحب که در دان اخبار کارم کدال استرالیا رفته، از دیسی تندروی تو تا کده خود چی دا اونجا رفته تندرو جور شده. امو امجد صاحب سفارش کرد مرد ایگو هتل جای داد، چون دختر کاکای من شناخت کارت نداشت. از اونجا اینترویو شده، مو کی واپس آمدی در راه که است. خب ما ایر کندیشن کوچ گرفته دم دمینی ریل گاڑی در قطار، او دیگه برق نداشت، تمام راه شیشایش هم بنده و شیشایش هم واز نمیشه، مور از گرمی دنباله کرد. دیگو شهر که رسیدی امیجی تا شدم، یک چند نفر را گفتم باز یک دانه اوگو که لونگی بسیار کشتاز بود، خدا چقدر سالا بعد خانه خو رفت، خاتون چم سندی بود، اولادایش هم ریزه بود. ای هم جاگا خود کشتا کرد، مردم را جمع کرد، گفت باین بوری درای انجن ریل گاڑی استشنی تظاهرات کنی نیلی تا کی ایر کنڈیشن یعنی کولرا را جروس نکده مو نمیلی که قطار حرکت کنه. امون جرافتی خوشمو خبر این د مزیری لاین ریل گاڑی قطار امون جغل بسیار غداره نه اینی اوگوز بقاست گفتالا سنگ بگیرین سنگ کوشور کن از درو گرفت همی تر سراسموی دیس خی تر کدی مردم از او پیش گاز زد شیشه پیشوری انجن خاناباد خو رخشانی یک تو بوری از بازار بخری. اون مور زد سلاح کرد تمام د پاکستان از تمام کده کٹا یونین اتحادیه از واپڑا از برق از ریلوی بسیار کلو مزدورات در اینا بسیار کلو د پاکستان دو دنه کلانترین یونین دو دنه کلانترین حال زیاد من تازه گفتم شمار دیگه د فارسی اتحادیه کارگرای امزی برق واپڑا ممگینجی یا از ریلوی ایمینا یکدم خشیم کد برادر رفت تمام شی جمع شد آمد او بچا دو سه نفر را گیر کدو تزد او خوش قرار سر گوندی خیر شد. اینا لیم قوما او ترکار نکن که دیگرو سنگ بال کنه از بقاست ایتر نشو بیده گاش موضوع پیش زده باشین نه ام بچی ازرق هم ترکار کرده. اینا لی خودون چون مو فهمین مو ازی قصرای دور رق نداری مو خالی برادرانه مشوره میدی که احتیاط کن پر امن نه مذهب خور کسی اعلام میتا نه یک قص کلو مرد کویتا کشت یار مو مذهب خریلا نکردی نه د افغانستان درو چی کارام شه مو مذهب خریلا نکردی. مذهب تر چیز نیه که کس ور داسانی الا کنه د زور بلی ادم فشار بیر ادم ور الا کنه هیچ کس نمیتا نه هیچ دار مو هم مفهمه لیکن کوشش کن که هر کار را د وقت چکنین نه هر کار د وقت چطور مگم نه شعر مولانا شعر مولانا عبدالقادر بیدل رو دوباره بخشش می خانم مگر شرر اگر همه در سنگ باشد آزاد است مگر می آتشک امی آتش برقک امی آتش اگر دمینه سنگه اون بسیار بیغمه سنگم بیغمه گرد گوشش دیگرون بیغمه لیکن ایر اگر دیگه سنگ زدی یا قداین زدی وی آتش برقک کد هم خود چی در میگره هم دیگرو رو در میدیه. یعنی بلی زیبو اعتبار نیه که از دانست تو چیز خیل برش نه که برش دم دنیا رو نجیز کنم خود تر تاوان بیده نه. لحاظا امو آتش که دمینی سنگه امو اونمونجی که باشه اونمو خوب قراریه وقتی که آتش برش سنگم در میگره گرد گوشه خود قنجغی خود دیگارم تبا منه مگه نجات می طلبی خاموشی گزین بیدل مگه اگر از فساد از جنجال از تباهی از سرشور از دشمنی ها از مخالفت ها فالتو اگر میں خواهی نجات حاصل کنی بس خاموش بشی بیدل خاموشی را انتخاب کو که در طریق سلامت خاموشی استاد است مگر اگر میں خواهی سلامت بومنی اگر میں خواهی از جنجال ها جان تو خلاص شنا در هر جای نه در جایشی باید بفهمی که در کجا تو خاموش بشی خاموشی راهنمایه خاموشی رهبره. حالی مو چرا از من یک قسم مخلوق گفتم
د جرمنی و ډنمارک جاسوسای ایران گرفتار شد. د 21 کلو نفوس ایرانی، د 21 کلو آبادی ایران د جرمنی و ڈنمارک وہ جاسوسا معذرہ پرشد نے. یہ کرتا ہے یار خود کو جنڈے کانوائی جوڑ نہ کن یہ کرتا خود کو بیرق جوڑ نہ کن کہ ازدور معلوم نہ کہ امی کارائی چپ تمام معذرہ نہ کن کار چپ اگر دیگرو کار چپ رد بس شموم دمینی شموش نہ کدین دزو شامل مشن حال امی بسیار کلو انمی کار کی زوزاد سیدنا زوزاد را قد زنجیر بستا کدا کالا طفلائی مسلم جور کدا کیار کار کدا نا انمی کار دا یورپ بسیار باستاب خطرناک بسیار ریئیکشن بسیار غیر قابل توقع ریئیکشن کدا. یک دنا دوست مو که از جای از موی دا خیال ما وہ مرمگا کہ ماں کی منگا مردم رمین گرنم کل تعلیم حاصل نہ بچے فلانی ماں خبرم قوما ماں دا دی روزنہ پروگرام خم گفتم کہ دیا گلو کشورہ امنائی مو کی تعلیم حاصل نہیں بسیار پیش رفتے نا ہم ذرا خواہش منم کہ از جامعہ خود ہم خبر شن از دیگرو ہم خبر شن مو خنین جی ششتے اینی جی مردما پیش از مو مسائل خور میں آ رہا ہے این جی مردما کی ماں خرچ منا امو آدما کی ماں تمہیں جی ماں بسیار بے پرقال پیسہ خرچ منا بس خانوار ایش خبر مشا مگا سر جی یار اینی از بینک نقص قرض دار انتر بری موٹر قرض کدا انتر کار خوب نہیں آیا کار نے متنا سستی منا والے بینک تمام روز جاگے زیر مکرا ہمو دوستا کی سر یک پای خستا ہے کہ انچ قرض گرفتو مشکل ہے قوما قرض گرفتو اگر مشکل نہ بود مردم میں قرض دار نہ مشد نہ زوریا خون بینکرپٹ شدال مو خود مو چقدر آدمار میشناسی کہ ہمیں جی رفتہ نم دین جی پیسہ قرض کردن خوب دیس نزدیک دوست آئے میں خوب مضبوط شناخت آئے میں رفتہ پیسہ قرض کردہ اور جائے خریدا یا اولی خریدا یا موٹر خریدا یا لور پرانا میں تنا انجی خواست چلا خوالی منا کی موٹر میں خرا منا کٹک جائے میں خرا منا کاروبار در نا منا کٹا کاروبارہ در دیکھا دوستا ما بسم تکرار منم کہ گب از ما ضرور نہیں ہے کہ دا پاکستان دا اردو مگا پتھر پہ لکیر سنگ دبلے خط دبلے سنگ باشا نا اترنی ہے مام کی ہمیشہ مگم منیشی ایک بلوک زوفار نشاندہی کہ ہمیں سے انتقاد ہے کداب دین ہمیں سے انتقاد ہے چونکہ دلائل داشتم بلدیشم گفتم یہ رقم نہیں ہے بس کوشش کن بچت کن کوشش کن اولاتائے خورا بچت کی بعض مرد کا گفتہ بچت نہ کن لیکن دجائی کی لازم نہیں اونچ پیسہ خرچ نہ کن کوشش کن اولاتائے خورا خوب درس بھی دن ایک دفعہ کی اولاتا ساری پائے خستہ شدو برادرہ ایک دفعہ کی اولاتا خوب کار بریخ پیدا کر بزنس جوڑ کر یا کلان افسر لگی خوب جایا کار پیدا کر وہ اسکل پیدا کر ہنر یاد گرفت ہنر پیدا کر از بعد شمو بے غم مشین دیگان اصلاح ہم بے غم مشا اموز مسئولیت کی تگردنی مادر پدر ہے اونور زیاد توجہ بھی دن یہ سیالداری مسئولیت نہیں ہے نا بچے پلانی از پاکستان آباد مردمہ انترنان کت فلانی آبیش فوت کت 20 نفر جدا جدا بلدیش پاتے آگر بیلمان پاتے آگر یہ دور دراز مشا بس دیکھتا ہم جی خدا تمام شمار خوش بیلا خدا تمام اور توفیق بدا کہ مو نسل نو خورا برے تعلیم شی زحمت بکشی ہر چیمے تنی خواری کنی سلامت بشین تمام شم خدا حافظ جور بشین